قبل از اینکه شروع کنیم یه سوال ازت دارم. آخرین باری که گفتی من واقعا خوشبختم کی بوده؟ نه وقتی پول گرفتی، نه وقتی به هدفت رسیدی. واقعا عمیقا خوشحال بودی. بیشتر آدما خوشبخت نیستن. نه چون بدبختن، چون بلد نیستن خوشبخت باشن. تو این ویدیو نه قرار شعار بشنوی، نه حرفای تکراری. قراره بفهمیم آدمای خوشبخت چی رو متفاوت میبینن، چی رو متفاوت انتخاب میکنن و چرا آرامششون اتفاقی نیست. حقیقتی که کمتر گفته میشه. راز شماره 1، خوشبختی وابسته به شرایط نیست. آدمای خوشبخت منتظر بهتر شدن شرایط نمیمونن. اونا میدونن شرایط همیشه ناقصه. اگه خوشبختی رو بذاری بعد از پول بیشتر، رابطه بهتر، بدن ایدئال، هیچ وقت نوبتش نمیرسه. راز شماره 2، قربانی نبودن. آدم خوشبخت میگه من مقصر همه چیز نیستم، ولی مسئول واکنشم هستم. این طرز فکر آزادی میاره. راز شماره 3، مقایسه قاتل خوشبختیه. مقایسه دزد آرامشه. خوشبخت‌ها زندگی واقعیشون رو با نسخه نمایشی بقیه مقایسه نمی‌کنن. خوشبختی درونی. راز شماره 4، خودگویی ذهنی سالم. اونها با خودشون مثل یه دوست حرف میزنن، نه مثل یه دشمن. به جای من همیشه خراب میکنم میگن دارم یاد میگیرم. راز شماره 5، پذیرش احساسات منفی. آدم خوشبخت غمگین نمیشه؟ چرا میشه؟ فرقش اینه غم رو زندگی میکنه ولی توش خونه نمیکنه. راز 6، رها کردن کمالگرایی. کمالگرایی یعنی یا عالی یا هیچی. خوشبخت ها پیشرفت نصف نیمه رو به بی‌نقص انجام نشده ترجیح میدن. روابط و مرزها. راز شماره 7، نگفتن بدون عذاب وجدان. نگفتن یعنی به خودت بله گفتن. آدم خوشبخت خودش رو فدای تایید بقیه نمیکنه. راز 8، رابطه های امن. خوشبختی بدون رابطه سالم دوام نداره. به جای زیاد کردن آدما، رابطه ها رو عمیق کن. راز 9، رها کردن آدم‌های سمی. بعضی آدما حال دلت رو دگرگون میکنن. خوشبخت‌ها شجاعت فاصله گرفتن رو دارن. سبک زندگی خوشبخت‌ها. راز 10، بدن سالم، ذهن آروم. خواب، حرکت، غذا، شوخی نیست. ذهن خسته خوشبختی رو تجربه نمی‌کنه. راز 11، زندگی در لحظه حال. خوشبختا نه تو گذشته زندگی میکنن، نه تو آینده. الان براشون مهمه. راز 12، معنا داشتن زندگی. نه موفقیت عجیب، نه هدف بزرگ. گاهی فقط مفید بودن، در حال رشد بودن کافیه. راز شماره 13، زمان تنهایی دارن. گاهی خاموش بودن خود خوشبختیه. و راز 14، معنای شخصی برای زندگی دارن. نه لزوماً هدف بزرگ، حتی کمک به یه نفر یا رشد درونی. راز خوشبختی یه پیام واضح داره. خوشبختی مقصد نیست، مسیره. لازم نیست همشو اجرا کنی. اگه فقط 3 تاشو از امروز شروع کنی، ذهنت کم کم تغییر میکنه و بعد زندگیت تغییر میکنه. اگه دوست داری رازهای خوشبختی رو عمیق‌تر بدونی و هر هفته ذهنت رو بهتر بکنی، اینجا قراره حال دلت بهتر بشه. قرار نیست همیشه شاد باشی، ولی میتونی آروم باشی. خوشبختی نه لبخند دائمیه، نه بی‌دردی. خوشبختی یعنی بتونی با خودت کنار بیای. اگه حتی یکی از این رازها به دلت نشست و حس کردی باید بیشتر از این درباره خودت بدونی، با من همراه باش. اینجا قراره زندگی رو آگاهانه تر زندگی کنیم. دوستتون دارم. تا بعد.